سلام علیکم نازنینین باشندم دیارین دوایت نور موقتیتن نبخشون انشان نویده فقط تمام ساعت السلامات تمتن ساعتين تمام دل بيغم از مولا تلابم نور یه موضوع یه مسئله ده لب اساسی ماش فرهنگن یا ماش زندگین ده ماش ارمیت ماش هم قطع شده هم لفجده ده و دوست ماش گریبونتت ماش دوست وی گریبونته قطع هم شریک یو شوجدرتو یو فکر چیدو درباره زندگی و زندگی بعد از می زندگی تسیاد یو مرگ اندیشه مرگ اراسه ماش ادبیات ماش زندگی ماش رجعینین از قدیم دست گفته ده ماش مردم مرگ فکری چود میدو فکری چود اما شوج اصفه ندوید از قدیم است دیگه از دوره مترائیزم متسنجوام مترائیزم دورانده که شوج در تو از مرگ از میدو نبود دیگه که فرهنگ وده دین قبول شد دیست طبیعتاً مشقته خوش کنم یا نکنم اد مشقته دیجا تین متروین که دوی فرهنگ که دوی زندگی یه وده زندگی نت میگذنین یک جوود یعنی دست مرگین شوج ندوید اما به فکرین چود دقیقه دونجا تده یو شوج ده ورد نبود اما از می وقتین چیزی تده ید وستا تر ماش فرهنگ دست که درویت تده دقیقه این شوج ماش دروچید دوستان فهمید ای فکر چیدو درباره ای چیزتی واسه چیز شوج در تو بعد این دقت ماش شوج درو چید دقت ماش اوسیپ درو چید هید بعد وستا اتر ماش فرهنگ درو دید ماش سوزین خو ماش مدوین خو ماش شعرن خو بعد چی صحبت اذا نقل مستکنم دست نقل مستکنم خورد هید شد چیدو دیگه این شد چیدو یعنی ده مردمی لفدو ده راست مرگم خوردی باباو چوچ او سیپ خوبت است بخو کنم چیزی که ده طبیعی تسوید یا تسیاد خوبت فکر چیدو درباره ای چیز اد بشان گاب اما خوج در تو اسوه اد بشان نیست دادین دو چیز لبقش جدوین دادی از یک دیگر دیو نوردی همی دیماش یک دیگر قطع ارالش چیدو اپیکوریس یا اپیکورس ولوین فیلسوفی یونانی تلیف ده مرگرنا القدر ما کنید نالا تویم است سیست یو مقدنست و وقت ده یو تسیود اوزم نیست
پس چیزر دستوه از شوش دارم ولی که هر چیز ده وزم تو که زنده یا نیست مقدم زم به نبینج از به نفهمم بعد یاد سیاد وزم نیست یا مولانا لوف ده توتی نقل و شکر بودیم ما توتی نقل و شکر بودیم ما مرغ مرگندیش گشتیم از شما مولانا گپ دیو آدمین دیده داد که از مرگ دقت مردم فوج سکنین ایدی حالت بیالگی چیزی ایدنا دینه ایدنا مذهبه ایدی چیز نیست بیالگی چیزی حالت بعد دقت مردم فوج سکنین مولانا مقصدی که دیده هیچ گویای ده انبیایت اولیایت دادیت خودین خوقتی بود ماشم گویا پرو از دیو دزگه فکری هم نچود دغمندم نود دویدم هر وقت دنایت یولتا و غمم مسنست اما دادیت خو ماشر دیم بود کتابین نوشت و بعد این کتابین درون ماش درو فوت چیده و صد خو یعنی ده مولانا مقصدی که دیده دید خورد یه وسیله مردم فوت چیده و شد ایده مردم لکه فوج دارین دادین مولانا مقصد قدیده مردم قطعی کار نچوده ده مردم لوین خدایند پندینی است خدایند غیر از بیشت دوزخ ایده دادین آدم دیدی وعده صداد رحیم یا رحمان یا مهربان یا اما داد فقط مردمین شوچ کنین په عذاب گورت په پول سراتت په یادت په دیوین مردم فوج کنین یک بار مردم رو نلیوین ده مردم خدایند مهربان یا خدایند رحم خدایند انصاف خدایند عدالت خدای غفور یا غفار یا مهربان یا رحیم یا فقط بشان نومینی میست ده ایداد به نومین انسا دادیم به صفت میسی است ایده ایدیف قد یا بنده قد معامله کشت بعد مولانا اکدن دیده از دیو تنقید کشت ایده داد نلاکن ایده آدم آسایش خود زندگی کشت مولانا یه پیغامی دنده گویا ایک دادین یه دیده امام دنیای مشت دوزخ جود ایدیون در فوجت ویس مشکنی دیده امام دنیای مشت چوش خوبت دوزخ ایده میکرد و مک ایده ایک از دست دیو فود اگر نمیشم نالا خو نیکت بد خو خیرت خو شرم خوبت فهمد ایده ایک دونگه ماش توتجنو خوشخورات سودت خوشم سودت قند شکر قط ماش زندگی سود ایک دونگه ماش فکرم سجود خو زندگی فهمتم ایده آخر زندگی چیز دیاد و هم از فکری چود بعد شرط دیدو دی بارایند دی معنی تنست ده آدم ده چرت دیده ده بعد از مدت چیز سود یه دیگه چرت دیدو مرگ چرت دیدو ده معنی دیده ماش من دنیاند بیده ده من قدر فهمم من دنیاند بیده ده زندگی کنامی ده یکم عمر آدم رو دادش تسادش یک بار تو پیدک ده یه آدم رو عمر زندگی ندادین پس این یک بار همش امام دنیا تیسا باید یک دست زندگی کنه میده
یک از دنیا یک خوش رویه یک فیضت برکت خدای خو بنده را دنیا نصیب سچوش یه باید اسم استفاده کشت یه باید می دنیا ده مشان زندگی کشت ایده اچگه زندگی کنست چیزید انسان در دنیا تسیاد خوبت یکم هر آدم خوبت یه دنیا یعنی ده یکم خصوصیتی اینه که من دنیا دروننسا هر انسان درون دی مستری اومدی است خب بعد دیدم فرهنگ موزم آدمین ارتام خو خصوصیت قده ذو آدم بی خصوصیت یبن ویگا قد مانند نیست ذو آدمین در یک دیگر مانند نیست ذو آدمین جدا از یک دیگر باید این در جدا آدمین فرهنگ موزین بعد آدم دی فکر باید کشتی ده اکم ار آدمی ده امام دنیان دیاد خو یو از یودند یعنی ده ایم فرهنگ درونند دیاد سنوه داد اکیز یودن یه بیگونه جنوب به دنیان دیو زندگی کشتی ده فقط یو خو میدو غمن سفید خو میدو فکر دیون کشت یو امام دنیان ده نیست یه چیز تاثیر مثل اصلیت تاو مثل نیست از تیداو مثل نیست اما یه آدمی است ده امام دنیان دوی است یک امام دنیان دیگه مردم درون خو اس کشت می مردم درون یو زندگی کشت بعد یو نوچور سویده فرهنگ یو موست یو مدنیت موست اصوی یه چیز رست بعد ما چیزیت ده شاعر انجام یه عارف انجام یه عارفت شاعر ده می دنیان ده تیاد یو شعر نوشت یه کار عرفانه مردم درونن کشت ات یه ملا انجام یه ملای ده یاد خو امام دنیان ده امیشه یو بیگانه خو اس کشت امیشه ایدز گه فکر کشت ده روی مر نیست ملای نوی گپ مدو مردم مردز گه من دنیان دیم مش میمون مشت تیم خب ایک میمونت سا ایک میمون داره اینی که دن ترسه چوش تو یک از ده خب میمون داره باید بشند استفاده که دست نیست ده یه میمون تری چیزی خب بعد ور میمونی کنی خب ورد ارمت کنی خب داد زید در قر خب فوق چیز زید سیچ خلیف ده روز متمچید نه می شاب میست روز میکنگ کنی ویرون میکنگ یدن تمام ورقم خواستیم اد ملای خاصیت بعد جات ده یه عارف یه صوفه یه فیلسوف یه دانشمند در از دنیا تسیدین تسیدین دیفقته یه زلیکی که دنیا دیفقته است توی جن یعنی ده ماشتا دیگرگه اکوی دنیا نوریم مثال ماشتا شیچکو دنیای ده مولانان دیو تصود ویتا نوریم دیگه اکو دنیای ده شیخ اتارن دیو تصود ویتا ماش سر نوریم اکو مولانای ده ناصر خسرو ابن سینا و فردوسه ایدی نابغینت فیلسوفینت عارفینت اکیمینت یوسف ماشتا دیگه وی نوریم اما یه ملات ما انجا ویده ده ویس ملات سمیرد ایچه غمس نکشت دونجا تبین اکمام دنیان ده یه چیز رول بین نبود چیز نقش بین دنیان ده نبود غیر ایکیس دیده همه دنیا خود یه ملات جهنم چود هم مردم ده با امید دیده ایگه دنیای دیگه است ده ارم بیده ده زندگی خب به دنیای دیگه مثل ارم بیده ده زندگی چه خدای به تر وعده داد وعده خدای دروغ نیست به تا یوتر داکشت تو تا ویزازه یا تندیو اما ایده چیزر من دنیای ده خدای من تر چه داد جه تو خوبت لیوی ده اوزم اریو میمونسه است چون که اریو میمونسه است دی میمونه تر اریو چکنین تو چیزر ده کفران نعمت کنه یعنی خدای تو یک من نعمت دنیا تو صداش تو اسم استفاده نکنه تو حقیقتا تو کفران نعمت جوش بجای شکران نعمت تو باید که اسم دنیا اسم بشندی استفاده یوس اسم استفاده که من دنیا تون غلا خیرت برکت است تو رست مردم مرد بجای دیده تو مردم به مرگت میدو خوش کنه بجای دیده لویده رو
نفهم بیناموزی انت تربیش نساوی نتر و بیروزی انت تربیش نساوی نت دادین سقر انت دادین دست گی یک وینا ویفگا پده وادین مردم شورچیدوی نخمان سیتس وادین نیک از دخورد یه تجارت این از دخورد شد یه ملوند یه دین تربیخیز چیزیت ده لوف ده استر دها کنم یه تو قیامت فراخ سود تو من دنیا مت دوزخ سچوج تو سرنگ وردی ده خود دها قده یک دنیا مرد بیش کنه یک دنیا مرد بیده دی کنه سید داد مردم فهم دادین ار مولو بیماریت سید خب بدتر دختری سید اما دیگه مردمی نرد من دنیا ده میمانی خو حساب کشت اگه پس من دنیا ده تو میمون صفیه تو فهمیده یک دنیای ده ترم تون وعده این تو باش بیده ده زندگی تو ترم زندگی کنه خب پس چیزا دیده ایده مردم دیگه تما تر جهاد رمیه تر زید رمیه تر دیویت خب نساوید خب خواهش کنه ده خورن دادگه دراز عمر کنید خب دوندی که بیمارت متساوید نه تا از طبیب استمر رستت نه تا دکتر استمر رستت ای چیز استمر نرست از مولای ده یترم ماسید خب دادین دی جاتی ده دیوان دیو تجارت دیوان دیو کورت دیو زندگی اما ایده فرهنگی ده مرگ erosioniст یعنی از مرگ من خوش دیده نیست مرگ چرت دیده و من یو ماشر درس دیده ده ایمان دنیان ده اگه تو دیگه مرگ تنوید آدم به دنیان ده دیگه زندگی مثل عجایبی ای چیز نکشت فرق بر نکشت ایده یو چیر کشت یو چیز خیرد چیز از فرست یه چیز از مارس یا ترنگ یا اچه دیوین خمیو نکشت فرق این دادیم ور نیست یه داستان برخیس هنده برخیس لوف دیده یه لیژنیر رومه یه افیسر رومن به نقل کشت ده یا سربازین قطعت خو غلومین قد اندیز تیز دیده یا شکرد آب ایوان آب عیاد شکرد دیگه دیده اسکندر تشکودی مثل دیگه شکرد خو دیگه هیچ های مسپیوه نرستی توقعیت رست خو مود سود پتاید خو اگه سود وینت دیگه شهر درون ایو مردم یمن زندگی کنین زمادین چینچ ایوانین جنوب ده زمادین چینچن خو ارد زماد درون زندگی کنین نه پوشاک وی پتنم یادی نشتین که مرد ار چیز وریه نتا زینت خارین در شهر درون دووسک مثل بدد دووسک زینت خارین نسین ویده کیف تیزی کستم ویدن شخص برزین یه چیز فرقی نیست یه چیز پروایی نیست هدیو پیش سیم چیز یلوش دیم شهر نومیرا یعنی که شهر ده یادن آدمین نمارین فقط یادن دراز زندگی کنی مرگم به معنی نفهمین هدی که شدسا دریای نامیرایه دیدم سا برزه آب ایوان دیگه تو زنده تو تا نماره یه لیژنیر قد چور دید افسر ده خوب یعنی میو زندگی ای کم ایده ماد زندگی آخر میو نیست ماد میمیت زندگی سکنیم پس اگه آدم هم نیست یعنی ده مرگ تنوید یو دراز زندگی سکنیم شده بی فرق بر نیست دیگه یو چیر کشت یه چیز استفاده اصوی نسید یه چیز فایده اصوی نیست مرد یا یه بی فایده آدم دیوسید و ایک مردم هم از دیگه پیک دیگر نیاز نیست یک دیگر یاردم از یک دیگر نتلعبین یه چیز بیفر در کار نیست پد لوین دیکم دنیا ویرو مسوید اوزم حکمته
آباد میسیم وید ازم حکمته یمو زندگی حکمته بیدلت خزرن دیده بیدل چیدم جاین دست خزر بیند بعد وردی ده خزر در و زندگی تکیشتت یا زنده فوق وقتا دی برد مبارک باد جو لفتی و دا لفت ده بیدل جواب دید زندگی برگردنم افتاده بیدل چاره چیست چار باید زیستن ناچار باید زیستن یعنی ده که عمر جاودانه ده ایتا چه تایورتسان اسوید خزر دینده صدق چوش خزر مثل کس ده رازی نیست خزر مثل ده نجیوجه لفت ده می مرتحق چوش مشت سران کنم اگه زنده خوش مثلیم باید اگه زندگی کنم خفا مثلیم باید اگه زندگی کنم امام علی اند یه حدیث ده لفت تما اگه خود زندگی من دنیا تا اگه دست که خور پلان کنید اگه دست که خود زندگی نقشه خور ندید ده فکر کنید ده تما اگه من دنیا تا جاودان تما دست من دنیا اچت نتید اگه دست که من دنیا خور کنید یعنی ده من دنیا میزداوند می بشنده چی داوند اگه دست که فکر کنید ده تما جاودانی یادند اما زندگی چی داوند اگه دست که زندگی کنید ده فکر کنید ده اما یکم لحظات یکم تما آخره لحظه ده تما زندگی سکنید دوستین دقت دردید ده لب بشنگه بید یعنی هر چیز از تما دوست سیاد اگه من دنیا آباد کنید خورد خود زندگی ده کنید اگه دست که ده تما فکر کنید ده ماشم اسمم دنیا اچه تیدمیج نیست ماشم بیدن جاودانه از زندگی تکنم با خور که زمین خور که ایگه خور که میوه خور نه دیگه خور که خود زندگی کن اما زندگی ایک دست که ده فکر که ده ارایم تما ایمه دقیقه مز زنده هستم ممکن ایده دقیقه از نفس نتاشم یعنی ده معنی ای که ده اسم دنیا غافل مادیم بعد اکد معنات مفهوم قدیده مولا آزرمام لفت ده تما خود دین الدنیا درون بالانس کنید نه ایک دون در لب دقت میں دنیا ده دادیت ده یکم دنیا تما ترخطوشت نه ایک دون در دقت لب آخرت ده دادیت ده از دنیا رو نسید ده معنی ده اکد حدیث امام علی ده ایدز که دنیا خورد نقشه خورد تاجیدت ایدز که دنیا ده زندگی کنید ده ام دنیا جاودان ابدی ام تمرتز یون تاچت تمانتید اما خود زندگی ایدز که کنید ده دیویت ام آخره پس ماشد ایدز که منبعین سویین ایدز که گاپین ماشد سایستی ماش درونند ده ماش امامینین ایدیوی ماشد سلیوفچ نفهمم از کدام ماش سوام چهار کتاب تیت نفهم رو سه کتاب تیت دو کتاب تیت یک کتاب تیت نفهم پنج گنجه دیگه دیوین تیشی کرم خب بعد یه شعرکی نکدیم نفهمم بده کم شاعریم چای فوت چه دیم مقصد قطعی مملوش دیو وارم خب بعد دیو مردم شویم مردم شعر دیو کنم مردم موزیک دیو کنم ایده می دیسکت تما خود زندگی مردم دیو قطعی شوچ کنم ایده ماش همیشه ماش فکرن ماش امامی نقل فید امام علی گپ خود سرمش کنید آزر امام گپ خود سرمش کنید ایده زندگی کنید نه مم دنیا خود جهنم کنید ایگه دنیا امیدند نه ایدیس کنید ده خال مم دنیا را خود سپارید یکمه تمدن یکم روسین سلیوین سویلیزاتیا من ده زندگی ماشد سکنم باید ماشد یه چیز یکودن یه نقطه یه زولیکی که نقطه باید از ماش مثل رست به نامت به نشون می دنیات معویه این نام یه نشون از خود باید یک می دنیان ده لاکم بده یک
köydendem zindagi çaçuğuç. Ede asmaş yen nişön ristede yumaş nişön ved. Famini de maşamız ekme pönva yak bor. Nagcic maş pidjoy boyet ekme pönva ved. Ama çesiyete de ekit farhangi de maşan dit sanist as qadimat ed maşan sana volç. Ed maş usta torxo darav tişt. ed maş usta torxo xizaj darav tişt de ro zindagi ra qadr mada ero xam denyo duruzga am ta arang bedem ta nagcis. Rost. Moide am denyon de boyet yen nishun odaman ved. Mam denyon de boyet de odaman fahmi nas odam yen nishune ben ved de ve joy ve nishune. Ede yu çire çuçuydu. Yatço tuj hop çesiyete de خیومند و ربایی فقط شاد خورگت شاد زندگی چی دو حافظت خیوم مولانا در مردم درس دینه ده امام دنیا تسرن زندگی کنی خیوم لفت چون احدا نمی شود کسی فردارا حالی خوش دار این سر پر سودار گرمه بخوری به ماهتاب ای ماه که ماه بسیار بتابد و نیابد ما را خب یا لفده ده اسم دنیان ستیم وف دزار سالتر پروین ستیц وف قطیم امرو خب پس دستگت سوید ده ایک وف قطیم امرو تا ایک تری جایی ده اکمندت باید تا ساوام ستراب ماسا ما جوسترم ستو اکمندت ترم ساوه آخر تو پوند ایک ترم پس ایک نورتی کودن تا ایک اسم زندگی بشاند استفاده یوس ایک می زندگی ایک می دنیا دوزخ خود ماکه ده ایک تروی جای ده تو تروین تا آخر تا ساوه ترم آخر تو پوند ایک ترم خب هید دنیا ده مسئله ده علمین فلسفین عرفین اره گروه ساوین یوینه ده لبه ماش نفهمم ده بعد از ماش ده طریق دنیا ماش سام چیز تسود چیز تماش تسود چیز گپ تسود اما امام دنیا دیمزه یک اسمم دنیا باید باشند استفاده یوسم کدام باید باشند زندگی که نمیده یکم نعمت پروردگاری کدام باشند سر آیا ایده بعد از زندگی دیگه بعد از مرگ ماشم ویدیو نفید ایده از دنده ترده دیدین خیامتا آفیس ایده ماش نفهمم ایده چیز دستوید از همی چای نیاد چی چای نبین چیوه و نقلی هم شد چی آواز دهل شنیدن از دور خوش است خیام گفته ماشم وی هم از ترن در ماشو شد چی ماش نفهمم ایده چیز که اپرم سوید چیز دماشتی یاد پس اکم نور مستسا خدا اکم ماشد ساک شد این یک دم عمر را غنیمت شماریم اکم دیون دیگه یه دم عمر ماشد سا اکم از غنیمت سفهمم یک اسم باید غنیمت فهمم بعدی است دوم گروه ایده واد مردم بیشت دوزخ واده دادین ای زندگی بیددت زندگی گندده اسم دنیا واده دادین ایده لوین رو هرچه ام دنیا تی معنویت قد زندگی تسنه چوش ار دنیا یا دوزخه ارم چون یو معنوی زندگی نچوش
هرم یا درونم پدست یا درونند خدای یا نفهمچ اما یستین آدمین ده وقت خدای نفهمین اما معنوی زندگی کنین و کمکت یاردم مردم فرابد اما به خدای باوری نیست اما زندگی معنوی هم وقت جور پس ویف قطع چیز ویف تکلیف تسر چیز اما یستین آدمین ده ام خدای فهمین ام به خدای باوری بیون اما یک به خدای گپ دی کار نکنین مردم رو بلوین تا خوبت خلاف بکار کنین پس ویف تکلیف چیز ده وقت دروغ تلوین یوی خوبت خراسته لوف دیده به خدای من باور نیست به پیغمبر من باور نیست به هیچ چیز من باور نیست اما مردم رو بشندی و کش گندگی مردم رو نکش مردم رو یاردم کش مردم رو به دوستان جیب دستگیری کش اما یه بیسته ده ریای فن مردم دید دروغ مردم رو لوفت یه به آدم دید تکلیف چیز خب گروه دیگه این هسته ده و خالق من دنیا دیم فهمین ده وادین فیلسوفین وادین دیدین تبیو لافاس ماتریالیستین ده لیوین کم هر چیز بید میکم دنیا تو انسان رو کم دنیا ده خدمت که هر چیز است تو دوست سیاد تو انسان رو نیمالیو تو مردم رو خدمت که دادین ده هر گروهی از مردم ده یه نفهمینده چیز نیفتلیوین ندانم گرایان ایوه است ده مردم رو وعده دادین ایگه دنیا ایگه زندگی ایده یا اسم زندگی بیدیده اما مردم لیوین ده اسم ده زندگیش تما خلاص زنیت خو تما امیده که دنیا ده زندگی کنید خب دوستین تا عموما ده جاتی نیست ده ماش لیفهمیده نه آدم از مرگ نیست سفر نیست ده معنی تید نیست ده پراتو مثلو ده اید ماش فرهنگم بود از قدیمت ده ماش دادت بابین دیزگه زندگی شده ده اگه فرهنگند ام زندگی نیم و ده ام مرده چه مثلا ماش فرهنگند ایدست گده ده ماشان سوام یکیف خو ارتامی ماش قد تسانست میزنین سرواک بیفنم تدادم خدایی بیفنم تکنم رای چرده خداد نم درو یا خباب نم دیو ارچای ماشان تسانست لبام بتسجیبش بنم تی اچر یاردم کنم دیف قدیده یعنی ده بیفم از خون از سرادش وادی مثل ماش قده واد زندگی کنیم ماش فرهنگ درونندین وادی است ویفن چای خب بیشتر دوزخ واده دو مردم مرد اداس مدنیو رنستو اد مثل ارالش کش مدنیو مردم تری جایی است ده گویا که ده خدای از مردم پاراز است دیزگه مردم دویسن ده اد سود طبقات زندگی سود کلاس سود ده ایگویف ارچند پولسه ایگویف ارچند باشان زندگی چه واد روزا انجیف داور مثل ویوان واخی است نماز شایدر ویوان واخی است اج چی داور ویوان واخی است پس ایگواد پول داری نه ایگواد باشان زندگی داری واردین ده در خدای خیسین در بیش ساوین اما یکم دیگه مردم ده یا از خو نوچوره حج ستا و نوردید زکات داده و نوردید خمس داده و نوردید دیگه داده و نوردید پول نیست خو یا بعدی که از دخو بیچارگت مجبوره نوچوره یا روزه انجیف داگم است نوردید نماز شاید داگم زمه پس آیا خدای دیجات بیتر توزخی است خدای خوبت هست بچور
آیا خدای ده نفهمده ده یکویی بده باید سازش ثروتمند سازش دزد قطع نسازش سفتا قطع نسازش اما کمی بده من دنیات تازه باشن زندگی چوش پاک زندگی چوش خدای تا بستند اما این مردم بچه من ست دو مردم فنده دو مردم اخفار چی دو بده مردم دروغ لیو دو پس دوستین مؤخر گپ که دیده یه دیده بیگونه گپین خو فرهنگن جای ماده نو خو مدوین درونند دوستین مدوین لیوین شنید تما دیویده یارو ساز مثل دیو لیوین ده فقط این ده از بیگونه فرهنگن در ناشد چین بعد داد وستا دین خود ساز قطعت مدو قطعت دیوین قطع ارماش فرهنگ درون داد جاین جاوین خورد ایده دادین این راست ماشر نیست ماشر نیده نیست زاکر جان سلام علیک ار فیسبوک مس مویستین دا هیچ ایرم نروژیج نیست یمیت دوستین رو چود دزگه سوال درباره ماش رو بزنس هم چی ده تسکادن ده سرکنام اتسران سرکنام زم دوستک معلوماتی هست یه نفر لایکت مسبنه چون نقشتاوتی مسبنه نگفت ماشان دوستین بدبختی که دیده تر ماش طرف افغانستان طرف فقط فکر کنده دادین فقط روی در جنبل کمالات فوق چیزا ده فهمین دیور ده هرچون کاب ساده دیور روز ندید دیور غیر ده سیاست نقل کرد ده فلونی مگندای چوده فلونی تا باشان کشت فلونی تسوید بیده ده تکشت روز در اینستاگرام دنجا ده دوستین دست دوشنبه انسا دوستین دست مسکو انسا نگوشین یادین سوال پیشتین سامن جاوین خو نظر لوین خو فکر لوین میف قدموس لب باشند راحت ارم فیسبوک ماش طرف ده فیسبوک اندیک شچ اینستاگرام مثل بی ماشن دوستین بو چای نایدی نرید ویورده که سیاست لپا جوی بکشیم سیاستی که دیگه نورینج ده تو نقلی که عبدالله بیدت یه گلیو درانه غنی بیدت و نقلی که من نقلی که ویورده داده جوی بید که اما دوستین معنوی زندگی کنین ماش پومیرین تر توجیکستان حقیقتا راست معنوی زندگی کنین جیو جنده معنویات فهمین داد مردد راحتم میفقده هر نقل کنن ما سامن جاوین یادین سوال کنین پیشتین خوبت نقل کنین چخ کنین تلفن کنین زنگ دادین دیجا تروید میفقده یادم هر چیز خوب همچن میفقده باش کنم خب دوستین مقاب نورینج دوم بود یه چای دیو دستگاه فکر ماکنده رو دادین هیچ کاملیو دو دادین نیست دادین یک داده خو فرهنگ مذهبه خو فرهنگ خو سنت باید تازه لکم اکویت یوتسا اکویت باید یوید اکویت یو باید بفهمم اکویت مردمات به دویسم از فقط بیدی که سوده خو امامین دیو عدیسین ویو کپین حاضر امامن بفرمانی ویو قطع زندگی سکنم نه تمام دنیان ده باور کنید مشخور سامد نبان دنیان ده زور خب من ده نورینج دوم بود اگر تمامش چرچن بود خواهش کنید ده نفتین نقل کنید سوال وید مرحمت سلام علیکم ورو ایده سوالین این ده تر اتریب دیدین اوشه چه کدام سوال تر جواب دادم ادیست ده اتریبان ایگه سوال وید ایگه جواب وید ده سوالین ویورد واد باید دیور جواب دادین چیزر ماش رو یازده پید یا علی یا محمد لیوام چیزت اول یا علی لیوام یا محمد نلیوام دادین ترویف دیدیم وقت باید دیور جواب دیم وقت دیفت درس شوین مخصوص درسینی بیوند دیوند وشه جگه خوفم چند طور جواب صدادم دویف قطع تغره نیاد دیجا ترو دست ویفت سپیکسید وقت بیده دلیوین
کور لبده تاریخ قطع فلسفه قطع دیف قطع من بکور تر یکواد کورین ده مخصوص ده وادین کور مذهبی تا ویون اتریب کورین واد باید دیف مردم مرد لوین اقتون ده تو تا پیخ سیده باید لوین واد دیف مردم مرد خوز فهمم خوز مزده جد لوون بده واد نلوین یوی وی کورتا واد که خو کور نکنین واد وی کور لبده ایش سوچو سیاست قطعی وی کور بعد یعنی ارزوم تو پیدا مزده دیو واد دستایوفسکی نقل ترکنینه پوشکین نقل ترکنینه گوگل نقل تر شنل نقل ترکنینه دیده لوقا ده بیفت اسمو بیده ده واد فهمین یا یه رو سیاست نقل واد کنین یو بیف کورتا نیست بیف کور دینی چه کور مذهبی چه بیم واد لک چوش دیو باید خشو ایونجاوی دیو باید خو کور فهمین بیف کور گوگلت شنلت رو وینایی میره دادیم بیف کور نیست دادیم مولم ادبیات کور ده باید دیف سنفن درس لید خب رو تمید پیکس در باره آشورا روستیت پیکس آشورا اید روز ایده امام دوم اسماعیلیان شاید 12 امامنت سوید امام سوم اسماعیلیان دوم امام حسین دم روزند شهید شد آشورا اید برابر اقوام روز ده ایسوس خریست صلیب سکنین مسلمانی نرد ایدم میتند ایدونگا حرمتت قدره مسلمانی ده اهل بیت هر مسلمانی ده یو سنه وید یو شیعه وید ایده یو اهل بیت هر حرمت سکشت ایدم میت یو یه تر روز یعنی ده چورنی دین یو خو زندگین دیدم فهمین وید اسماعیلند من سیاست اما اسماعیلند دیدیم فرق ده خو فرق ده دونست خو پیتس برین دونست خو خون تخیرم چی دونست دونجد باور اسماعیلند دست گیده اکو نوره اکو روان مقدس ده امام حسین صفات یا امام زین العابدین یاد اکو میراث صفات یا امام زین العابدین یاد و اسماعیل علیه وینده به اذن خدا یعنی به امر خدا برگ نریز از درخت ایده اکو خواست خدای بود ده امام حسین باید شهید شد یک دست که خدای خواست بود ده حضرت عیسی مسیح شهید شد یا سین صلیب بکنین شکنجه بدین زجر دادین یک دیگه یو یک دست که خواست خدای سوید این مثل خواست خدای پس هر چیز خواست خدای سوید مشت مقابل خواست خدای نه دیدم خدای خواست بود امام حسین سوشت یاده و جای دلق شد علی زین العابدین خب اگر هم تاریخ در کار وید خوی بود هم تاریخ درست تاریخت ایده سرنگ ستت چیزا دستت چوندی که آدمی نیود اید دیم وقتن شد کت وقتن نواده یادن دمر چود وراز مذهب نقل نکم از املود تاریخ فلسفه مذهبت داد فلسفه دینت تاریخ دینت داد دیگر چیز مردم قطع سوید اما ایده واد خو کور نکنین دیگر مثل که سوال مو پیش چیزت الاف امامین لوین نل مولانا الافن لوین مولانا الافن لوین نه مثلا جعفر الصادق نرو داد سوالین دش روست نفهمم دادینی دیور باید
تریب دیوار جواب دی مردم مرد و دی فکر کن دادین زلزلیک سوال مو دادین زورو سریوز نگاه پینین داد جدی این داد مردم دیفت بیشتین وران نور شجرود ماشم موضوع درباره یک چیز نه درباره شعرت ادبیات درباره قدرت شغنانی وردیم میگن روزی درباره قدرت شغنانیت دیگه شاعرین زیایت مسلمت درباره دیو نقل چیدو اما شچ موضوع ایگه موضوع خب دوستین ارچند دیگه سوال سوید پیخستید یا ارچه خوی که نختین گفت دیدو و این زمان نقل چیدم و تا ایدو این ستین خویش شد نشتیدو وزن نفرد دویف قبول شیدو اگه قبول شد ماش گپ تر آخر نفریب شد اگه وقت دوستین شیدم وین خوفوت سایه نشتین خب دوستین تمام سوال نست ایوات خویش من دستم ای که دیده دیو فیرین داد سنختین دیو دیگه دوستین مثل بازیت ویور مثل لوویت ایده نروژین ارجوان سوال ویمد زبان نوشین پیختین ارچند روی چیز زیادی لوفدو ورود لوفین ایده ایدادین دنجت ایده ماش خو فرهنگ در پرویه دو خو مذهب فرهنگ دیگه نقد ارالش مکم هر چیز از دیگه نند بشان سوید بتر خوزشتو لب بشاند قبول شیدو بتر خویدو آیت و اما ایده کو چیز ده بیگونه است دیگه جایی ترماش مذهب ترماش فرهنگ ترماش زندگی تدید باید رو قبول مکم